بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در نشست گذشته بحثی داشتیم در مورد ایمان به معجزاتی که برای سرور بشریت علیه الصلاة و السلام اتفاق افتاده. سخنانی به سمع حضورتان داشتیم. در نشست گذشته عنوان شد بر این که الله ذوالجلال، پیامبر بزرگوار اسلام، برای راهنمایی و هدایت بشر ارسال فرمودند و پس از این که این پیامبر بزرگوار اسلام علیه الصلاة و السلام به عنوان فرستاده ویژه خود برای راهنمایی و هدایت بشریت ارسال نمودند، او را به نشانه‌های مهمی و معجزات بزرگی مسلح فرمودند. از این رو الله واحد عزوجل آیاتی چند در مورد رسالت پیامبر علیه الصلاة و السلام در قرآن کریم نازل فرمودند و از اسم پیامبر بزرگوار اسلام که محمد علیه الصلاة و السلام باشه در چندین آیه ذکر فرمودند. در این آیات کریمه قرآن کریم الله ذوالجلال در قرآنش قید نموده، ضبط نموده و فرمایش دادند بر این که این شخص که محمد نامی در میان شما به عنوان یک شخص اصلاحگر و دعوتگر و روشنگر فرستاده شده، این پیامبر است. این یک شخص عادی نیست. این شخصی نیست که از خودش سخنانی برای شما رد و بدل کند. این شخصی نیست که دروغگو باشد، تابع پست و مقامی باشد. نه، چنین نیست. این شخصی که در میان شما میبینید و مشاهده میکنید، این فرستاده ویژه آفریدگار جهان میباشد. یعنی این که ای مردم، ای ملت، هر پیغامی که این فرد برای شما میآورد بدانید که حق است و از او تبعیت کنید، چرا که این فرد پیامبر من است، فرستاده من است، عبد من است. و این عبد، زمانی که الله واحد عزوجل کلمه عبد به کار میبرد، یعنی از عبودیت، از بندگی، و این در واقع یک امتیاز است، یک امتیاز بسیار مهمی است برای یک فرد، بر این که بنده الله باشد، الله را بندگی کند. سبحان الذي اسرى بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله. توجه فرمایید، در اینجا یک مدح، ستایش است. این لفظ کلمه عبد یک امتیاز است که الله واحد عزوجل پیامبرش را به این کلمه توصیف می‌فرماید. سبحان الذي اسرى بعبده. و این میرساند بر این که پیامبر علیه الصلاة و السلام با این همه معجزاتی که به اونها مسلح شده، پیامبر علیه الصلاة و السلام با این که این همه نشانه‌هایی بر نبوتش هست، اما ای بشریت بدانید که این بنده‌ای بیش نیست. من الله، آفریدگار عالم، می‌فرماید که من الله او را برای راهنمایی و هدایت شما فرستادم. و با این تعبیر و با این لفظ و با این کلمه زیبا و دلنشین او را به عبد خودش توصیف می‌فرمایند. و چه خوب است و چه زیباست این وصف بسیار دلنشین
برای اینکه یک انسان بتواند ثابت کند که من الله ذوالجلال لا غیر بندگی میکنم و من بنده الله ذوالجلال میباشم لا غیر. پس اینجاست که الله واحد عز و جل پیامبرش را برای راهنمایی و هدایت بشر ارسال میفرمایند و او را به معجزات زیادی و نشانه های زیادی مسلح میفرمایند و اشاراتی داشتیم برای اینکه از جمله این معجزات و از جمله این نشانه های بیشمار نبوت این است که تمام مخلوقات از رسول الله علیه الصلاة و السلام به امر الله واحد عز و جل فرمانبری می کنند، تبعیت می کنند. و سخنی داشتیم در نشست‌های گذشته که چگونه درختها، این در واقع موجودات بی جان، از پیامبر علیه الصلاة و السلام و از فرمایش او تبعیت می کردند و به ندای او احترام قائل بودند و لبیک می گفتند و به امر الله واحد عز و جل یک درختی از جایی به جای دیگری منتقل می شد. و همچنین عنوان شد برای اینکه چگونه یک حیوان می آید و با پیامبر علیه الصلاة و السلام مثل یک انسان وارد سخن می شد به نطق در می آمد. چه کسی این حیوان را به نطق در می آورد؟ پیامبر علیه الصلاة و السلام؟ خیر. چرا که در آیات مکرر خود الله واحد عز و جل فرمایند که محمد بنده ای بیش نیست، محمد فرستاده من فقط است، محمد پیامبر من است فقط. توجه فرمایید. پس اینجاست که اون کسی که یک حیوان را به نطق در می آورد و یک جمادی را به نطق در می آورد، اون الله ذوالجلال می باشد. زمانی که یک شتری می آید و نزد پیامبر علیه السلام از مالک خودش و از صاحب خودش شکایت می کند که ای پیامبر مرا آزار اذیت می کنند، شکنجه می دهند، مرا گرسنه نگه می دارند، این نطق و این سخن یک حیوان با پیامبر علیه الصلاة و السلام، اولا اینکه این نطق به امر الله واحد عز و جل صورت گرفته، ثانیا این معجزه است که الله ذوالجلال پیامبرش به اون مسلح نموده تا اینکه اون افرادی که در اونجا هستند مشاهده کنند، حجتی برای اونها نماند دیگر که برای اینکه دیگر بر کفریات خودشان بمانند. و این برهان و دلیلی است قوی برای اون افراد که بیایند و نزد پیامبر علیه الصلاة و السلام شهادتین بر زبان جاری کنند، ایمان خودشان اعلام بدارند. و همچنین مشاهده نمودیم که یک حیوان به رسالت پیامبر علیه الصلاة و السلام ایمان می آورد، شهادتین می گوید، رسالت پیامبر تصدیق می کند. و این هم یکی از نشانه های نبوت پیامبر علیه الصلاة و السلام. یک حیوان می آید و به رسالت پیامبر علیه الصلاة و السلام ایمان می آورد، سخن می گوید که رسالت پیامبر حق است و به رسالتش گواهی می دهد، اما در مقابل انسانی هست که این حیوان مشاهده می کند. این انسان که الله واحد عز و جل در مورد اون می فرمایند ولقد کرمنا بنی آدم، یعنی ما اینکه بشریت را بر تمام مخلوقات برتری دادیم و او را یک شخص گرامی آفریده ایم. این شخص
این بشر به عنوان یک مخلوق بر تمام مخلوقات دیگر برتری داده شده، به نیروی مهمی به نام عقل مسلح شده. ولقد کرمنا بنی آدم. اما همین شخص که الله واحد عز وجل او را خلق نموده در بهترین هیئت، در بهترین شکل و شمایل، و همین شخص که الله واحد عز وجل او را گرامی داشته، در وجود او برخلاف دیگر موجودات از حیوانات و غیره، در وجود او عقل قرار داده است تا عقلش به کار ببرد. اما می بینیم که یک انسان در مقابل یک حیوان کم می آورد. یک حیوان خدمت پیامبر علیه السلام مشرف می شود و به رسالتش نطق می کند، گواهی می دهد بر حق بودن رسالتش. اما یک انسان که این حیوان هم مشاهده می کند ایمان نمی آورد، متأثر نمی شود. اینجاست که الله واحد عز وجل برای اتمام حجت بر این بشریت هم پیامبران ارسال نموده و هم اونها را به معجزات فراوانی مسلح نموده و هم به نشانه های مهمی در نبوتشان برای اثبات نبوت اونها در معرض دید بشریت قرار داده است. و باز هم دیدیم بر این که چگونه از دلایل نبوت پیامبر علیه السلام یک چوب نخل زمانی که پیامبر علیه السلام او را ترک و رها می کند گریه می کند، آه و ناله می کشد، چرا که در ابتدای بعثت پیامبر علیه السلام زمانی که پیامبر برای ارائه خود به روی منبر می رفتند، منبر پیامبر علیه السلام از چوب نخل بوده است. پس از مدتی زمانی که یک منبر دیگری ساخته شد و پیامبر علیه السلام همان منبر سابق خودش که همان چوب نخل باشد ترک و رها کرد، اون چوب نخل شروع کرد به گریه کردن، به گریستن از فراق پیامبر علیه السلام، از اینکه پیامبر از او جدا می شود. آنچنان آه و ناله می کشد، گریه می کند، تا اینکه پیامبر علیه السلام، اون پیامبری که الله عز وجل در مورد او می فرماید و ما ارسلناک الا رحمة للعالمین، رحمت است برای کل جهانیان، رحمت است برای کل مخلوقات. پیامبر علیه السلام از اون منبر جدیدش پایین می آید و به سمت سوی منبر قدیمش می رود و دست مبارکش روی همان چوب نخل می گذارد تا اینکه او را آرام کند و آرام می شود. این معجزه است. این یکی از دلایل مهم نبوت. زمانی که پیامبر علیه السلام این در واقع عمل و این فعل از او صادر می شود، افراد زیادی مشاهده می نمایند. حال این گونه معجزات و این گونه نشانه ها در وجود بعضی از افراد ایمان افزایش می دهد. صحابه کرام رضی الله عنهم، اون افرادی که به پیامبر علیه السلام ایمان آوردند، با نشانه های مشاهده این نشانه ها و این علائم نبوت روز به روز نزد اونها ایمان افزایش می یافت. چرا که الله ذوالجلال میفرماید لیزدادوا ایمانا مع ایمانهم. ایمان چگونه نزد یک فرد مسلمان افزایش می‌یابد؟ با ایمان به الله و رسولش، با
تصدیق الله و رسولش. و اینجاست که صحابه کرام رضی الله عنهم روز به روز پیامبر علیه الصلاة و السلام تصدیق میکردند و روز به روز به تصدیقشان افزایش می‌یافت و همین تصدیق نبوی از جانب اونها به ایمان نزد اونها افزایش میداد، افزایش میدهد. در مقابل افرادی هم با مشاهده این همه معجزات ولی در واقع قلب اونها آلوده شده است، قلب اونها تیره شده است، سیاه شده است، اینها ایمان نمی آورند، بلکه از روی کبر و غرور و تعصب خانوادگی و تعصب حزبی و تعصب عقیدتی روز به روز برخلاف گروه اول روز به روز دشمنیشان با پیامبر علیه الصلاة و السلام افزایش می‌یافت. روز به روز عداوتشان بیشتر میشد. روز به روز نقشه های شومی داشتند. روز به روز برای قتل و ترور و شکنجه و آزار و اذیت پیامبر علیه السلام نقشه های طراحی میکردند و از این رو بارها پیامبر علیه السلام مورد آزار و اذیت و شکنجه قرار دادند. در نهایت پس از اینکه پیامبر علیه السلام به مدینه تشریف بردند جنگ هایی راه انداختند. این همه جنگ هایی که و غزوه های مختلفی که ما در واقع در تاریخ ما ثبت شده، تمام بانی و مؤسس این جنگ ها همان منافقین و مشرکین و یهودیان بودند، دشمنان قرآن و سنت بودند. پس توجه بفرمایید بینندگان از محترم، الله ذوالجلال پیامبر بزرگوار خودش به معجزات عدیدی مسلح نمودند، اما اینجاست که نتیجه این است که اون افرادی که به پیامبر علیه السلام ایمان آوردند و این معجزات تصدیق نمودند مورد مدح و ستایش الله ذوالجلال قرار گرفتند و اون افرادی که منکر رسالت پیامبر شدند و روز به روز دشمنی بیشتری داشتند خوار و ذلیل و رسوا شدند و در نهایت طبق وعده الله واحد عز وجل نشیمنگاه اونها دوزخ می باشد. الله ذوالجلال دعا میکنیم که روز به روز به ایمان ما به پیامبر علیه السلام و تصدیق ما به پیامبر علیه السلام افزایش یابد تا اینکه سعادت دنیوی و اخروی از آن خودمون داشته باشیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.